مریم 28 ساله که دارای یک فرزند 3 ساله است، در کارگاه آموزشی روش‌های پی بردن به خیانت همسر و وفادارسازی آن می گفت: آقای مقدم، همسرم چه در دوران نامزدی و چه بعد از ازدواج ما همواره به من می گفت هر وقت کوچکترین مشکلی برایت پیش آمد و یا اگر کسی به هر نحوی قصد ایجاد مزاحمت برایت داشت، بلافاصله موضوع را با من در میان بگذار تا بتوانیم با همفکری با هم مشکل را حل کنیم. حتی لحظه ای فکر نکن که ممکن است اعتماد من به تو کم شده یا دچار سوء ظن بشوم. اما چند ماه پیش وقتی به او گفتم که فردی از طریق SMS برایم مزاحمت ایجاد کرده و پیامک‌های عاشقانه و جنسی می‌فرستد، شوهرم به یک باره تغییر رفتار داد و با تهمت زدن به من گفت که 100% بین تو و این فرد رابطه‌ای وجود دارد. همسرم به این هم بسنده نکرد و ماجرا را به گونه‌ای که دلش می‌خواست برای خانواده‌هایمان تعریف کرد. حالا من در میان اقوام حسابی تحقیر می‌شوم و ناسزاهای بسیاری از اطرافیان خود می‌شنوم. آقای مقدم، مشاور مریم، ماجرا را پیگیری کرد و متوجه شد آن پیامک‌ها همان چند مدت بوده و بعد از آن قطع شده است. او همچنین از شغل همسر مریم سر درآورد و فهمید که او به سفرهای زیادی می رود که این سفرها بعد از مشاجره و دعوا بر سر SMS های فرد ناشناس بیشتر شده است. حالا او به مریم اینطور می گوید: تا وقتی که با همسر شما مواجه نشوم نمی توانم با قاطعیت نظر بدهم، اما تصور می کنم ماجرای آن پیامک ها هم نوعی بازی بوده که همسر شما طراحی کرده است. او از مریم می خواهد کارهایی انجام دهد و جلسه بعدی با همسرش مراجعه کند. وقتی شوهر مریم می آید با سوالات پی در پی در نهایت در شرایطی قرار می گیرد که مجبور به اعتراف می شود. او گفت: آقای مقدم، من از یکی از دوستانم یاد گرفتم که با ارسال پیامک عاشقانه به همسرم او را متهم به خیانت کنم تا دیگر مثل سابق هر لحظه مرا کنترل نکند. از طرفی سفرهایی طراحی کنم که به نظر سفرهای کاری رسند، اما در واقع به منزل زنی در کرج می رفتم که چند سالی است با او در ارتباط هستم. همسرم هیچگاه مشکوک نمی شد، چون هم مسئولیت شغلیم به گونه‌ای بود که او باور کرده بود و همین که با اتهامی که به او زده بودم دیگر مثل سابق به موبایل من زنگ نمی زد. ضمن این که حتی 1% هم به این موضوع فکر نمی کرد کسی که تهمت خیانت به زنش می زند بخواهد با زن دیگری در ارتباط باشد. حالا او از کار خود پشیمان شده بود و می گفت وقتی از سفر به اصطلاح کاری به منزل برمیگشتم، همسرم گمان میکرد که سفر سختی داشتم و محبت زیادی به من میکرد و این مرا از درون به هم ریخته است. آقای مقدم به عنوان مشاور میگوید به هیچ وجه قصد ندارم که عمل زشت این مرد را توجیه کنم و بگویم که مشکلات و کمبودهای زندگی این حق را به او میدهد که خیانت کند. اما چه باور کنید و چه نکنید، این عمل به این معنا نیست که مرد خیانت کننده همسرش را دوست ندارد. گاهی عدم بی‌توجهی به استانداردهای لازم در یک رابطه زناشویی مؤثر یکی از زوجین را به سوی خیانت به همسر خود می‌کشاند.